باورم نمیشه. این چه کاریه؟ مهدی خان یکم آروم باش. چه خبرته؟ بذار از همه بپرسیم بعد. میگیم یه فلش مشکی بود، کسی ندیده. اگه کسی بدونه سری تابلو میکنه، میفهمیم ازش حرف میکشیم. انقدر هول ورت نداره. هول ورم نداره؟ نشیدی مادرت چی گفت؟ چرا؟ اما به بابا چیزی نمیگه. میفرسته شورا. از این بدتر همه چیو مو به مو با قانون پیش میبره مثل همیشه. بله خدایا باورم نمیشه. مشخص میشه که مال تو نیست، نگران نباش. تو چرا گفتی از من گرفتی؟ من که نمیفهمم. چه میدونستم کار به اینجا میکشه؟ پرسید منم گفتم دیگه. تو یه مارمولک تیز سر من بچه مثبت کلا گذاشتی. آره مهدی خان این مال تو هست یا نه؟ تو منو مسخره کردی ها؟ میگم مال من نیست، چرا ول نمی‌کنی؟ پس انقدر نترس، از من عصبانی نشو. من دارم سعی کنم پیشت باشم. پاشو بریم یه پرسجو کنیم، بیکار نشینیم. پاشو دیگه.